وقتی میخوای به یک زن نزدیک بشی تو 60 ثانیه اول این 5 تا کار رو بکن. به نام خالق عشق و دانایی به همه دوستای عزیزم سلام میگم. یه سلام ویژه‌ام به تازه واردای جدید خانواده لاوارا. خیلی خوش اومدین به جمع ما. امیدوارم اینجا کنار هم یاد بگیریم چطور روابط بهتری با جنس مخالف بسازیم و زندگی عاطفیمون رو پربارتر و قشنگتر بکنیم. موضوع ویدیو امروزمون یکی از جذابترین و به درد بخورترین چیزاییه که توی روانشناسی ارتباطات وجود داره. هنر نزدیک شدن و شروع کردن یه گفتگوی مؤثر و گیرا. یعنی میخوایم یاد بگیریم چطور میشه قدم اول رو برای آشنایی با یه خانم محکم، با اعتماد به نفس و با احترام برداریم. اگه این سوال همیشه تو ذهنت بوده که خب حالا چی بگم، از کجا شروع بکنم، اینجا جای درستی اومدی. توی این ویدیو میخوایم چند تا راهکار کلیدی و کاملا عملی رو با هم به اشتراک بگذاریم. این راهکارها مثل یه نقشه راه میمونن که مسیر رو برات روشن میکنن. اگه این اصول ساده ولی خیلی مهم رو رعایت کنی، مطمئن باش تاثیرگذاریت یک دفعه زیاد میشه و طرف مقابلت هم حس بهتری نسبت به تو پیدا میکنه. اما یه هشدار خیلی جدی هم برات دارم. اگه بدون دونستن این نکات بری سمت شروع یه گفتگو، بهت توصیه اکید میکنم که اصلا این کارو نکن، چون ممکنه نه تنها به نتیجه نرسی، بلکه یه سوء تفاهم بزرگ به وجود بیاری یا حتی باعث بشی تصویر بدی از خودت توی ذهن طرف مقابل به جا بگذاری. پس بیا اول یاد بگیریم بعد اقدام بکنیم. ببین داداش من، قرار نیست آشنایی با یه دختر مثل یه جنگ قدرت یا مثل یه بازی باشه. اگه میخوای یه رابطه جدی و خوب بسازی، از اول باید با ذهنیت درست و با احترام بری جلو. اینطوری هم طرف مقابلت رو جذب میکنی، هم اگه به هر دلیلی جواب نداد با عزت نفس ازش جدا میشی. اول ذهنیت خودت رو درست بکن، یعنی با خودت حرف بزن قبل از اینکه حتی قدم برداری و بری سمتش. اول یه دقیقه با خودت حرف بزن، به خودت بگو من آدم با ارزشی هستم. اینو باور کن، تو داری میری یه انسان رو بشناسی، نه اینکه التماس یه رابطه رو بکنی. من میخوام یه آدم جدید رو بشناسم، نه اینکه میخوام خوشگذرونی بکنم. نیتت باید پاک باشه. هدف تفریح لحظه‌ای نیست، هدف پیدا کردن یه همراه جدیده. ازش خوشم اومده، میخوام بدونم آدمش چطوریه، شاید بشه بیشتر باهاش آشنا بشم و شاید هم نه. اول باید ببینیم با هم جور در میایم یا نه. با این نگاه هیچ فشار روانی به خودت یا طرف مقابل نمیاری. ریلکس هستی و منطقی. اگه با این ذهنیت بری جلو، استرس نداری و خود واقعیت رو نشون میدی. اگه فقط بخوای پوز بدی یا به رفیقات ثابت کنی که میتونی باهاش ارتباط بگیری، رابطه از همون اول روی ریل غلط میفته. دوم اینکه احترام بذار، نه بازی. احترام شاهکلید هر رابطه‌ایه. یعنی چی؟ هدف تو باید تعامل سالم باشه، نه اغوا کردن یا حکومت کردن. تو داری با یه انسان همتراز خودت صحبت میکنی، نه با یه غنیمت. با احترام رفتار کن، تو طرفم بهت احترام بذاره. وقتی تو به حریم و احساسات طرف مقابل احترام بذاری، ناخودآگاه اونم با حس واقعی و خوب بهت احترام میذاره. احترام زمینه ساز عشق و علاقه است. هیچ عشق واقعی بدون احترام اولیه به جا نمیمونه. اما باید به عنوان دوتا انسان به هم احترام بذارین، بعدش کم کم احساسات قشنگ خودتون رو نشون هم بدین. خلاصه که با ادب و احترام برخورد کن. اینقدر خودتو گنده نشون نده، یه آدم طبیعی و با ادب باش. سوم اینکه بلد باشی صحبتاتو با کلاس تمومش کنی. البته اگه قرار بود تموم بشه، خیلی از آشنایی‌ها به دلیلی به آخر خط میرسن. مهم اینه که چطوری تمومش کنی. حق انتخاب رو به رسمیت بشناس. همونطور که تو حق داری بگی نه، اونم حق داره بگه به نظر ما به درد هم نمیخوریم. این حرفش رو شخصی و از روی خودخواهیش برداشت نکن. رک و رو راست باش، ولی بی احترامی نکن. بهش نگاه کن و بگو من احساس کردم بهت علاقه دارم، ولی با صحبتایی که کردیم متوجه شدم ما برای هم مناسب نیستیم. ممنون که وقت گذاشتی، برات آرزوی بهترین ها رو دارم. خصوصا اگه طرف آشنا و فامیل بود، هیچ وقت یهویی ناپدید نشو مثل یه شبح. قطع کردن ناگهانی ارتباط یه کار بچگونه و بسیار آسیب زننده است. مثل آدم بزرگا رفتار کن. دنیا به آخر نرسیده. عزت نفس خودتو حفظ کن. یه پایان خوب و با کلاس بهت این قوت قلب و میدی که تو همون آدم با اخلاق و محترمی هستی که بودی.
و برای رابطه یا آشنایی بعدی آماده تری. پس یادت باشه با ذهنیت درست برو جلو، با احترام رفتار کن و اگه چیزی نشد با عزت نفس و به صورت کاملا مؤدبانه خداحافظی کن. اینطوری تو همیشه برنده ای، حتی اگه رابطه ای به ازدواج ختم نشه، چون شخصیت و شرافت خودت رو حفظ کردی. از این مرحله به بعد وقتی به یه خانم نزدیک میشی و میخوای روی اون تاثیرگذار باشی، حتما باید چند تا کار رو درست انجام بدی. نکته اول، ریلکس باش، خودت باش. قرار نیست یه نمایش مصنوعی اجرا بکنی. خودتو زیادی جدی نگیر، مثل آدمای خشک و بیحال. زیادی هم ادعا نداشته باش و با غرور کاذب جلو نرو، مثل آدمای خودپسند. اگه زیادی مصنوعی به نظر برسید به راحتی تشخیص میدن و احتمال پس زده شدنت زیاده. حالت بدن یا بادی لنگویج همه چیزو میگه. شونهات رو راحت و طبیعی نگه دار. سرت نه زیادی بالا باشه که حالت تکبر بگیری، نه زیادی پایین که حالت کمرویی داشته باشی. با وسایلت مثل گوشی یا ساعت بازی نکن. این حرکت ها استرس و بی‌حوصلگی تو رو نشون میده. تمام توجهت به اون باشه. وقتی باهاش صحبت میکنی واقعا بهش گوش بده. به چشماش نگاه کن، یه لبخند کوچیک و صمیمی داشته باش. این که بتونی حضور کامل داشته باشی و توجه بکنی خودش یه نشونه فوق‌العاده از اعتماد به نفس و احترامه. نتیجه نهایی این میشه وقتی تو ریلکس و خودت باشی، این آرامش و اطمینان به طرف مقابلت هم منتقل میشه. تو دیگه اون موقع یه آدم معمولی نیستی، یه آدم جذاب و قابل اعتماد به نظر میرسی که میتونی به راحتی تو دل طرف مقابلت نفوذ بکنی. نکته بعدی اینه زبان بدن طرف مقابلت رو باید بخونی. اصلا قبل از اینکه اقدام بکنی باید مطمئن بشی طرف مقابل اصلا تمایل داره با تو در ارتباط قرار بگیره، باهات حرف بزنه یا نه. اینجا باید مثل کاراگاه به نشونه‌های غیر کلامی یا همون زبان بدن طرف مقابل دقت کنی. نشونه‌های مثبت اینان برو جلو نگاه کن، لبخندهای شیطنت آمیز. اگه بهت لبخند میزنه و این لبخند همراه با یه نگاه بازیگوش و گرمه، یعنی حس خوبی نسبت بهت داره. تماس چشمی طولانی، اگه چشماش رو ازت بر نمیداره و به چشمات نگاه میکنه، این یه نشونه خیلی خوبه. میگن چشما دروغ نمیگن. اگه با نگاهش باهات حرف میزنه یعنی پذیراست. زبان بدن باز، اگه بدنش به سمت توه، دستاش بازه و حالت دفاعی نداره، یعنی از حضور تو ناراحت نیست و دوست داره بری سمتش. خلاصه اگه این نشونه ها رو دیدی یعنی یه چراغ سبز نامرئی بهت نشون داده شده. میتونی با خیال راحت تر نزدیک بشی و شروع صحبت بکنی. نشونه های منفی یا همون نشونه های عقبگرد، این که اگه بری سمتش به تو تمایل نشون نمیده. اولیش اینه فرار از نگاه. به محض نزدیک شدنت نگاهش رو زمین میندازه یا اطراف رو نگاه میکنه، انگار تو وجود نداری. چهره اخمالود یا بیحال میشه، هیچ لبخندی رو لباش نیست، صورتش بیانگر بی‌حوصلگی یا ناراحتیه. دچار حواس پرتی‌های عمدی میشه، یه دفعه میبینی غرق توی گوشی و موبایلش میشه، مدام ساعتش رو نگاه میکنه یا توجهش رو به چیزای دیگه مثل دوستش، غذاش یا قهوهش برمیگردونه. خلاصه اگه این رفتار رو دیدی این به معنیه یه چراغ قرمز بزرگه، بدنش داره بهت میگه لطفاً مزاحم نشو. تو این شرایط هیچ وقت اصرار نکن و اصلا جلو هم نرو. با این کار فقط خودتو خراب میکنی و اون رو بیشتر از خودت فراری میدی. حالا بریم سراغ نحوه شروع مکالمت. باید ساده، صادقانه و مؤثر باشی. وقتی میخوای با یه خانم آشنا بشی استرس نداشته باش. قرار نیست یه دیالوگ سینمایی از بر کرده باشی یا خودتو یه آدم فوق پیچیده نشون بدی. برعکس، هرچی ساده تر و صادقانه تر باشی نتیجه بهتری میگیری. شماره 1، از پیچوندن و حاشیه رفتن پرهیز کن. لازم نیست در مورد آب و هوا و وضعیت شلوغی خیابون و فلسفه زندگی و این چیزا صحبت بکنی. این حرفا فقط مصنوعی و تصنعی به نظر میرسند و حوصله طرف مقابل رو سر میبرن. مستقیم برو سر اصل مطلب. شماره 2، با ادب و احترام شروع کن. یه شروع محترمانه همه چیز رو راه میندازه. با یه لبخند ساده و آروم محترمانه بپرس یه لحظه وقتتون رو میخوام بگیرم، یا سلام معذرت میخوام یه سوال داشتم خدمتتون. اینطوری هم شخصیت خودت رو بهش نشون دادی، هم بهش نشون دادی که به حریمش احترام میذاری.
سوم اینکه بعد سلام و احترام دلیل خودتو به صورت شفاف بگو. نیازی به تعریف و تمجیدهای اغراق‌آمیز یا دروغ نیست. یه توضیح صادق و صادقانه کافیه. ببخشید من اینجا بودم و شما رو دیدم، احساس کردم آدم با اعتماد به نفسی به نظر میرسین، دلم خواست باهاتون آشنا بشم. یا ساده تر اینجوری بگو: ببخشید مزاحم شدم، امکانش هست 1 دقیقه وقتتون رو بگیرم؟ دلم خواست اگه اجازه بدین با شما آشنا بشم. شماره 4، حق انتخاب رو کاملا به طرف مقابلت بسپار. این خیلی مهمه. باید نشون بدی که به تصمیم طرف مقابل احترام میذاری. درخواستتو به صورت سوالی مطرح کن: اجازه دارم باهاتون آشنا بشم؟ یا اینکه بگی میشه شماره شما رو داشته باشم؟ دوست دارید بیشتر با هم صحبت بکنیم؟ اگه جواب مثبت بود که عالیه. اگه نه، با احترام و ادب کامل بپذیر و با یه لبخند بگو ممنونم که وقت گذاشتید. براتون آرزوی بهترین ها رو دارم و با عزت نفس کامل اونجا رو ترک کن. چرا این روش جواب میده؟ چون صداقت و احترام 2 تا از جذابترین ویژگی‌های یه مردن. وقتی تو ساده و صادق باشی، طرف مقابل احساس آرامش و امنیت میکنه و میفهمه که قصد تو آشنا شدن واقعیه، نه بازیگوشی یا سوء استفاده. اینطوری شانس تو هم برای شروع یه ارتباط سالم خیلی بیشتر میشه. پس یادت باشه، ساده باش، صادق باش، محترم باش. از اینجا به بعد مال وقتیه که طرف چراغ سبز رو نشون داده و بهت این فرصت رو داده که حرف بزنی. خیلی خوب. ببین، حرف زدن با کسی که تازه باهاش آشنا شدی یه هنره. باید بدونی چطور سوال بپرسی، چطور جو رو شاد و صمیمی کنی و مهمتر از همه چطور نشون بدی که یه شنونده خوبی. اینطوری نه تنها طرف مقابل حس بهتری بهت پیدا میکنه، بلکه خودتو به عنوان یه مرد با اعتماد به نفس، باهوش و خوشمشرب نشون میدی. 1. سوالاتتو هوشمندانه بپرس. از بله و نه فراتر برو. سوالای بسته نپرس. سوالاتی که جوابش فقط آره یا نه هست مکالمه رو میکشه. مثلا نگو موسیقی دوست داری؟ چرا؟ چون اینجوری جواب میده آره. خب تموم شد دیگه، حرفی نمیمونه دیگه، چیزی برای گفتن نداره. بنابراین سوالای باز بپرس، سوالایی که طرف رو وادار به توضیح دادن میکنه. مثلا بپرس چه سبک موسیقیایی دوست داری، یا خواننده مورد علاقت کیه و چرا. اینطوری طرف یه داستان برات تعریف میکنه و مکالمه جلو میره. دیگه اینکه به جواباش باید وصل کنی و نظر بدی. یعنی چی؟ وقتی جواب داد فقط نگو آها خوبه، یکم دقیق تر بشنو و نظر خودت هم بگو. مثلا اگه گفت من عاشق بهنام بانی و راغب هستم، تو اینجوری بگو وای راغب که خیلی خفنه، بهنام بانی هم با اون سیبیلای خاصش باحاله، ترک فلانش رو خیلی دوست داشتم، تو کدوم آهنگش رو بیشتر دوست داری؟ اینطوری هم نشون دادی که بهش گوش کردی، هم سوال جدیدی پرسیدی و هم یه نقطه مشترک پیدا کردین. شماره 2، شوخ طبعی و فراموش نکن. جادوی خنده مهمه. خانوما عاشق مردای بامزن. باور کن یه مرد عبوس و اخمو که همش صورتش تو همه به هیچ وجه براشون جذاب نیست. اونا دنبال کسی هن که بتونه جو رو شاد کنه و باهاشون بخنده. طنز سالم به کار ببر. منظور نیست که مثل دلقک رفتار بشه، فقط یکم با کلمات بازی کن، یه تعریف بامزه بکن یا یه خاطره طنزآمیز تعریف کن، یه لبخند ساده روی لبات باشه. این شوخی به طرف مقابل میفهمونه که اعتماد به نفس داری و میتونی زندگی رو ساده بگیری. تو ویدیوهام هم همیشه گفتم یکی از بزرگترین ویژگی‌هایی که یه مرد میتونه داشته باشه همین شوخ طبعیه. این برق چشما و اون لبخندی که روی لب طرف مقابل مینشونه از هر حرف جدی قدرتمندتره. شماره 3، شنونده فعال باش. قدرتمندترین تکنیک اینه. خوب گوش دادن از حرف زدن مهمتره. این یعنی چی؟ حرفشو قطع نکن. بذار حرفش تموم بشه. وسط حرفش نپر. این بی احترامی بزرگیه. با زبان بدن تاییدش کن. وقتی داره حرف میزنه با سرت تایید کن و یه تبسم کوچیکی داشته باش. ارتباط چشمی مناسب داشته باش. اینا نشون میده که واقعا گوش میدی و برات مهمه. بلافاصله جواب نده. بعد اینکه حرفش تموم شد یه مکث کوچیک کن و بعد جواب بده. این نشون میده که داری به حرفاش فکر میکنی، نه اینکه فقط منتظر نوبت خودتی تا حرف بزنی. چرا اینقدر مهمه؟ چون خانوما عاشق اینن که بهشون توجه بشه و احساس کنن که به حرفاشون گوش داده میشه. اگه بتونی این حس رو بهش بدی، نصف راه رو
رفتی. شماره 4 دنبال نقطه‌های مشترک بگرد. کلید ایجاد صمیمیت همینه. از علاقه‌مندیاش بپرس، سعی کن بفهمی به چی علاقه داره. ورزش، سینما، کتاب، مسافرت، نقطه مشترک رو پیدا کن و روش دست بذار. اگه گفت من عاشق والیبالم و تو هم نقطه مشترکت والیبال بود، بهش بگو چه قشنگ، منم والیبال رو خیلی دوست دارم. به نظرم بهترین ورزش گروهیه که هر کسی توی اون میتونه خلاقیتش رو نشون بده. یا اگه گفت عاشق موسیقی پاپ یا رپ هستم، بگو منم همینطور. به نظر جدیدترین آهنگ فلانی چطور بود؟ با پیدا کردن یه نقطه مشترک یه دنیای مشترک میسازی. این کار باعث میشه طرف مقابل احساس کنه شما هم فکرین و برای هم مناسبین. این حس آشنا بودن و صمیمیت باعث میشه راحت‌تر بهت اعتماد کنه و تمایلش برای ادامه رابطه بیشتر باشه. خلاصه کنم، مکالمه عالی مثل یه بازی تنیس میمونه. تو توپ رو با یه سوال خوب به سمتش میفرستی، اون جواب میده و تو دوباره با یه نظر یا سوال دیگه برمیگردونی. با شوخ طبعی جو رو گرم کن، با خوب گوش دادن بهش احترام بذار و با پیدا کردن نقطه‌های مشترک پل آشنایی بیشتر بینتون بزن. به همین راحتی. آخرش هم با تشکر تمومش کن. مهم نیست نتیجه چیه، مهم اینه که طرف مقابل بهت وقت داده. پس در آخر با یه لبخند محترمانه بهش بگو خیلی ممنونم از وقتی که برام گذاشتی، واقعا برات آرزوی بهترین ها رو دارم، خدا نگهدار. این یه پایان ساده، واضح و خیلی مؤدبانه است. حواست باشه تو دادن شماره تلفن فشار نیار. اگه احساس کردی فضای خوبیه و میتونه ادامه دار باشه، میتونی با احتیاط اینجوری بهش بگی خوشحال میشم اگه دوست داشتی باز هم با هم صحبت کنیم، این شماره منه. ولی هیچ وقت برای دادن شمارت اصرار نکن. این رو به عنوان یه پیشنهاد دوستانه مطرح کن، نه یه اجبار. حتی اگه ادامه نداشت تو برنده ای. فکر کن بعد از تموم شدن مکالمه اون طرف داره به دوستش حرف میزنه و میگه وای امروز یه آقایی بامزه بود، خیلی هم مؤدب و باحال بود، متاسفم که تناسبی نداشتیم ولی واقعا چه آدم خوش برخوردی بود. این یعنی تو یه خاطره خوب از خودت ساختی، یه تصویر خوب. این تصویر خوب ممکنه یه روزی باعث بشه حتی واسطه آشنایی با یه دوست دیگه از طرف همون خانوم بشی. خانوما به چنین مردایی احترام میذارن. نکات طلایی برای قراره اول: از زبان بدن تا پذیرش و رد. این بخش رو خیلی خوب یاد بگیر. مثل الفبای موفقیت توی آشنایی است. لبخند بزن ولی مصنوعی نه. بهترین لبخندت رو جلوی آینه تمرین کن. یه لبخند طبیعی و گرم. لبخند مصنوعی و اجباری از اخمم بدتره. قوز نکن، صاف بشین، بایست، شونهات رو عقب بده، سینه رو بیرون، چونه رو به بالا. این حالت اعتماد به نفس تو رو فریاد میزنه. حواس پرت نباش. وقتی باهاش صحبت میکنه با گوشی بازی نکن. به ساعت نگاه نکن. با آسمون و زمین خیره نشو. این کارو بی احترامی و نشون میده به حرفاش علاقه نداری. تایید کردن با سر وقتی داره حرف میزنه، با تکون دادن سر و لبخند زدن بهش نشون بده که داری خوب گوش میکنی. خانم‌ها عاشق این توجهن. تو مرحله آخر باید رد شدن رو عادی بدونی و محترمانه بپذیریش. نه یعنی نه. اگه طرف مقابل به هر دلیلی، خصوصا اگه فهمیدی متأهله یا اصلا تمایلی نداره و یا ازت خوشش نیومده باشه، گفت نه فوراً و بدون هیچ اصرار و بحثی بپذیر. فقط بگو متشکرم که صادق بودی، عذر میخوام که وقت تو گرفتم، موفق باشی. بعد محترمانه اونجا رو ترک. اصرار کردن بعد از نه فقط تو رو یه آدم مستعسل، توحیدست و بی عزت نفس نشون میده. هیچ چیزی رو با زور نمیتونیم به دست بیاریم، مخصوصا علاقه و احساس. از خودت تعریف نکن، چون که ممکنه خودشیفته به نظر برسی. تعریف کردن از خودت سمه. تو قرار اول یا موقع آشنایی از مدرک تحصیل، ماشین، خونه، پول و موقعیت اجتماعی تعریف نکن. این کار به شدت زننده است و طرف رو فراری میده. بذار خودش تو طول زمان با شخصیت و رفتارت تو رو کشف کنه. فروتنی رو فراموش نکن. به جای تعریف از خودت، از اون در مورد علایقش بپرس. این خیلی بیشتر به نفعته. صادقانه تعریف کن اما چاپلوسی نکن. خانوما از طریق گوش دادن عاشق میشن، برخلاف مردا که بیشتر بصریان. خانوما عاشق تعریف و تمجیدهای کلامی صادقانن. از ظاهر فراتر برو. به جای اینکه فقط بگی چقدر خوشگلی، که البته اگه صادقانه باشه بدم نیست،
از ویژگی درستش تعریف کن. مثلا بگو وای چه انرژی مثبتی داری، چه باهوش به نظر میرسی، سلیقت واقعا عالیه، چه خنده قشنگی داری. این تعریف‌ها خیلی اثرتر و ماندگارترن. رازآلود و جذاب بمون، مثل یک کتاب نیمه باز. همه چیز رو نمیخواد فاش بکنی. مثل یک کتاب باز نباش که همه مطالبش از اول پیداست. درباره تمام زندگی، شکست‌ها، موفقیت‌ها، رازها تو روز اول صحبت نکن. کنجکاوی اونو برانگیخته کن. یکم رازآلود باش. بذار اونم کنجکاو بشه و بخواد تو رو بیشتر کشف بکنه. این کنجکاوی موتور محرک رابطه است. دیگه اینکه در مورد هدف رابطه شفاف باش، بازی در نیار. از همون اول واضح باش. اگه به دنبال یه رابطه جدی و بلند مدتی، لازم نیست این رو قایم بکنی. میتونی مؤدب بگی من در نهایت به دنبال یه رابطه جدی و پایدارم. این صراحت به طرف مقابل کمک میکنه تصمیم بگیره که آیا اونم با تو هم هدفه یا نه. از نیازاتون حرف بزنید. در مورد انتظارات و نیازهای اصلیتون توی رابطه شفاف باشید. این شفافیت از خیلی سوء تفاهم و دردسرای آینده جلوگیری میکنه. جنبندی نهایی: تو یه جنتلمنی، مثل یه جنتلمن رفتار کن. همه این نکات حول یه محور میچرخن. احترام به طرف مقابل و از همه مهمتر احترام به خودت. اگه این اصول رو رعایت بکنی هیچ وقت بازنده نیست. حتی اگه آشنایی به نتیجه نرسه تو برنده‌ای، چون شرافت و عزت نفس و تصویر یه مرد با کلاس و محترم رو از خودت به جا گذاشتی و این بهترین سرمایه‌ایه که میتونی برای رابطه موفق بعدی داشته باشی. دوستای عزیزم، همه این نکاتی که گفتیم در واقع نقشه راهتون برای برقراری یه ارتباط سالم، محترمانه و موفق هستش. چه برای یه آشنایی ساده، چه برای خواستگاری و چه برای تقویت رابطه‌ای که داری. اینا روانشناسی پایه‌ای یه رابطه است که اگه بلد باشی میتونی خانم مورد علاقت رو جذب کنی و در عین حال عزت نفس خودت هم برای همیشه حفظ کنی. حالا نوبت توه. نظرتو بگو. من و بقیه دوستان لاورا مشتاقیم بدونیم تجربه تو چیه. تو بخش کامنت ها برامون بنویس. آیا تا به حال با چنین خانومی آشنا شدی؟ آیا این روش ها رو به کار گرفتی و نتیجه گرفتی؟ یا شاید دوستا و اطرافیان چنین تجربه‌ای داشتن؟ تجربیاتتون میتونه برای همه اعضای کامیونیتی لاورا مفید باشه و به بقیه هم کمک بکنه. پس حتما نظرتو برامون بنویس. برای ادامه این مسیر حتما با ما همراه باش. دوستان عزیز، اگه تا اینجا با من بودین و این مطالب براتون مفید بود، این یعنی تو به سواد عاطفی و بهبود مهارت‌های ارتباطی خودت اهمیت میدی. برای اینکه به یه استاد در این زمینه تبدیل بشی، ادامه این مسیر رو با من باش. حتما کانال ما رو سابسکرایب کن. اینطوری هیچ کدوم از ویدیوهای آموزشی رو از دست نمیدی. زنگوله کنار سابسکرایب رو بزن. با این کار یوتیوب به محض آپلود ویدیوهای جدید بهت اطلاع میده و تو اولین نفری هستی که اونو میبینی. این ویدیو رو لایک کن و شیر کن. با لایک و اشتراک گذاری تو هم توی آگاه بخشی به هزاران مرد دیگه سهیم میشی و به ما انگیزه میدی تا محتوای بهتری تولید بکنیم. نگران نباش، اگه تازه با کانال ما آشنا شدی، یوتیوب 2 تا از بهترین ویدیوهای ما رو بهت نشون میده. حتما یکی رو انتخاب کن و شروع به یادگیری کن. هدف نهایی چنل لاورا جامعه‌ای با روابط عاطفی سالم‌تره. همیشه به خاطر داشته باش آگاهی رمز خوشبختیه. از خودتون و احساساتتون مراقبت کنید. تو ویدیوی بعدی لاورا پر انرژی و شاداب منتظرتون هستم. خدا نگهدار و پیروز باشید.